ما الان توی پاریس هستیم، توی موزه لوور، جایی که سال 20 امسال توی پاریس برگزار میشه و پشت سر من تمام ماشینایی رو میبینید که امروز و فردا قراره توی سال 20 مزایده بشه و امیدم بعد همین دور و برا باشه. بریم دنبال امید بگردیم. منم امروز دستمو تمام مدت دارم اینجوری میکنم که مثل امید بشم. لیتس گو. اولین ماشینی که من الان دیدم و خیلی جلب توجه کرد برام بچا این بوگاتیه، مال سال 1929. یعنی این بوگاتی 96 سال قدیمیه و یه نکته جالبی هم که داره اینه که اینجا ما حتی یه دونه اینفورمیشن هم داریم که قیمت ماشینا رو تخمین میزنن. مثلا قیمت همین ماشین بین 980,000 یورو تا 1,300,000 یورو تخمین زده میشه. خیلی خفنه. اینقدر اینجا ماشینای خفن هست که اصلا نمیدونم از کجا شروع کنیم، ولی اول از همه بریم سراغ امید. لیتس گو. بچه‌ها امید اصلا نیاز به گشتن نداره، مطمئنم سمت بوگاتیه. بوگاتی این پایینه، امید پاتوقش کنار اون بوگاتی است، اینو من مطمئنم. بچه‌ها امید هم الان دیدیم اینجا با یه نفر آشنا شده، فکر کنم داره مخ میزنه دو تا ماشین بفروشه، دو تا فراری میکنه تو پاچش. آقا امیدم مکالمه‌اش دیگه فکر کنم تمام شد. آماده‌ام مهران جان، خوب هستی؟ مشتری جور کردی ها؟ نه مشتری نبود، اتفاقا خواست من مشتریش بشم. این جزء آرمای ساده 20. یادت تو یکی از ویدیوهای قبلی گفته بودم اینا گرگن، میان دور تو میگیرن و اینا. 2 سال پیش سر اون بوگاتی شما پروفیل یهو دیگه رفته بودیم تو 6 7 میلیون اومده بود اینطوری کنارم ایستاده بود. منو تشویق میکرد بیشتر بیت بدم. و الان دید که من دارم دور این ماشین میچرخم. درسته. بعد اومده بود که مثلا دوباره باید کانکشن بزنه که دیگه تو مشتری اون شی. آخه اینا هم دارن حرف میکشن اصلا که تو سالونن. خب که مثلا یکم قیمتا رو به دست بیارن، ببینن آخه کی حاضره چقدر. از منم پرسید امید حاضری واسه این ماشین چقدر بیت بدی؟ ببین اگه یه بیت مثلا تو بیشتر بدی همون یه بیت 100,000 تا پولشه. خب 100,000 تا پول کمی نیست. دست کم. می‌بینی؟ آره. بعد اینا واقعا از این لحاظ واقعا گرگن. امید جان یه سوال ازت دارم. تو من گفتی که خوش اومدیم به پاریس. تو لووریم. خوش اومدید به پاریس و تو موزه لوور. تو من گفتی که اینجا رو وی آی پیه. در دست خودمونه. الان این همه آدم اینجا چیکار میکنه؟ مهران جان من از ساعت 9 صبح اینجام، الان 12:32 است. خب من 9 صبح اومدم، وی آی پی بود اینجا، بسته بود. منو دعوت کرده بودم که با دوستم اشتفان رو میشناسید. تو اونم تو ویدیو دبیمون بود اتفاقا. آره 1 ساعت همون تمام ماشینا رو تور کردم، به من ماشینا رو توضیح داد. خب مثلا گروهای بزرگ هستن، مثلا گروه 20 نفره 30 نفره هستن که ماشینا رو بهشون توضیح میدن، ولی واسه من پرایوت بودیم تو. خب میاد دیگه سعی میکنن بفروشن دیگه، اینا هم در اصل فروشنده. ایول. خب امید اولین چیزی که دارم میرم بوگاتی رو که اینجا دیدیم. خب دقیقاً. بچه‌ها نمیدونم امید تو شروع می‌کنی یا من؟ مهران تو دیروز چقدر شلوغش کردی. مهران دیروز تو اینستاگرام یه پست گذاشت. خب چی نوشته بودی؟ گفته بودم بچه‌ها کامنت بزنید امیدو تگ کنید. بعد اون پست خب پست خود ساتوبیس بود. بعد از 25 تا کامنت الان رسیده به 1300 تا. آره ولی یعنی دم بچه‌ها 275 شما همیشه پرچم بالا، خودتون دیروز پرچم ایرانو بردین بالا. ببین یعنی معمولا سلام علیکم. سلام. معمولا متوسطش ساده 20 تو پست‌های اینستاگرامش 20 تا کامنت می‌خورن. 25 تا داشت. آره میگم یه 20 تا همیشه می‌خوان، یا این رفت 1400. یعنی واقعا دمتون گرم بچه‌ها، خیلی ممنون. بچه‌ها پرچم ایرانو بردید بالا. خب امید از بوگاتی شروع کنیم یا می‌خوای از اون گوشه شروع کنیم؟ از این شروع کنیم. کونیکس اگ. اوکی بچه‌ها بریم از کونیکس اگ شروع کنیم. نه کونیکس. بچه‌ها اول اصلا از کونیکس اگ شروع کنیم. از چی؟ کونیش اگ. کی؟ کونیش اگ. کی؟ نمیگم ولش کن. خب امید جان کونیکس اگ آگرا 2011 شماره 241. بچه‌ها امسال مزایده پاریس 2 روزه، یه روز نیست. خب تمام ماشینا که شماره‌شون با 2 شروع میشه واسه فردا، تمام ماشینا که شماره‌شون با 1 شروع میشه برای امروزه. بعد مزایده کجا برقرار میشه؟ تو همین جایی که ما هستیم؟ تو همین محبته ولی توی سالن دیگه. توی سالن دیگه که بعد اگر درش باز بود اونجا یه سر می‌زنه. خب امید قیمت این ماشین تخمین زده میشه بین 1,800 تا 2,300. اینم دوباره بچه‌ها که مزایده دبی رو دیدن خب میدونن. خب این قیمت نته، یعنی بدون کمیشن ساده 20 هستش که 13%. به اضافه مثلا من که تو آلمان میخوام ماشینا رو وارد بکنم 19% وی ای تی آلمان، مالیات بر ارزش افزوده شده بهش. دقیقاً value added tax. دیگه چیه میاد روش؟ ببین اینا مثلا این ماشین الان قیمت زدن 1,800 تا 2,300. واسه من خرید این ماشین تا 1,500 میارزه. تا 1,500. اوکی. روش تارگت داری یا آره تارگت دارن و اینا عمدن یکم بالا میزنن قیمت ها رو دیگه. میبینیم مثلا اینجا نوشتن 1,800 تا 2,300 که خودتو یکم ذهنی آماده بکنن. ولی تو مهم اینه هر چی هم اینا میخوان بنویسن روش، یا حتی بچه شما تو زندگیتون تو هر مغازه‌ای برین هر جایی برین اون قیمتی که واسه خودتون ارزش داره همیشه بگین. نه اون چیزی که یه کسی دیگه مینویسه روش. به نظر تو اگه ماشین بخری خوب فروش میره؟ مثلا اگه من بتونم رو 1,500 شکارش بکنم آره 1,700 مشتریش هست. اوکی. بریم برای توضیحات بدنش که داشتی توضیح میدادی. این ماشین
می‌بینی رنگش از فابریک ماته، مشکی مات، رینگاش همه چی اوریجینال روی این ماشین. و ببین این ماشین الان 13 سال قدیمیه، 14 سال حتی 2011. حالا ببینیم امروز چی میشه. بریم سر ماشین‌های بعدی. به نظر من بوگاتی رو بذاریم واسه آخر ویدیو بچه‌ها. بریم از آخر شروع کنیم. من یه فراری زرد می‌بینم خیلی جذابه برام. بریم نگاش کنیم. بچه‌ها واسه مهران یه چیزی که خیلی سخته امروز نمیتونه مثل همیشه بلند حرف بزنه. خب ویدیوشو شروع کرده بود، داشت چند تا ریل میگرفت. خب همه داشتن نگاش میکردن. گفتم مهران امروز 70% میتونی داد بزنی فقط. البته میتونم بلند صحبت کنم. دوباره همه دارن نگاه میکنن. بچه‌ها خیلی شلوغه و اصلا جاش نیست اینجا. مجبوریم امروز ویدیو رو آروم بگیریم. خیلی شلوغه ولی آرومه اینجا. آقا بریم سراغ ماشین. یه دونه لافراری اینجا داریم. لافراری. ببین لافراری یه ماشینیه که خیلی به نظر من مشتریاشون خواستن. من تو شوروم یکی دارم اتفاقا. ویدیوشو گرفتیم با هم. 3 میلیون یورو پولش. 4 میلیون. 4.5. 1 میلیون تخفیف داده. همینطوریه. این لافراری که الان میگن 3.5 تا 4 میلیون، قیمت واقعیش بین 2.5 تا 3 این ماشین، چون که 3000 کیلومتر راه رفته. رنگش زرد زیاد تعریفی نداره. فراری معمولا قرمز باید قرمز باشه. این حالا زردش اوکی طرفدار داره ولی نه اینقدر که باید داشته باشه. مثلا بعضی هستن میگن چه خفن لافراری زرد، ولی به نظر من زیاد جالب نیست. اینا میگن 3.5 تا 4 میلیون. خیلی گرونه. سوال دارم، ماشین خودت چقدر رفته؟ ماشین خودم رو زیر 4.5 نمیفروشم، ولی اون تو آلمان با تمام مالیات‌ها اینا. این ماشین تو آلمان تو شوروم باشه 3.5 ارزششه با تمام مالیات اینا. من حساب کتابش رو کردم. ولی برای تو کم رفته. چند رفته و چند کیلومتر؟ 100 کیلومتر. این 3500 کیلومتر رفته. این ماشین من 0 کیلومتر. سقف ماشینم سقفش کاربن فایبره و این سقفش معمولیه. سقفش معمولیه. رنگش زرد، سقفش معمولیه، فقط آینه‌اش کربن فایبر. این 1 از 399 ولی میشه گفت نسبتاً یه لافراری خیلی استاندارد. زیاد چنگی به دل نمیزنه. ببینیم چی میشه. بریم برای پاگانی. بریم واسه پاگانی. دوباره پاگانی. این پاگانی خیلی خفنه به نظر من. فن نیستم. ولی نظرت راجع به این پاگانی چیه؟ قیمتش بین 2800 تا 3200 تخمین زده میشه و شماره 254 سال 2022 تولید شده. پاگانی چیه؟ هوایرا. 2022 پاگانی هوایرا. آره. از همین نداشتی تو نمایش؟ من هوایرا بی سی رودستر داشتم. سقفش باز بود. فرقی که این ماشینا با هم دارن، این ماشین فقط واسه پیسته. یعنی این مجوز نداره که تو خیابون‌های معمولی باهاش برونی. از تو که ماشین رو نگاه بکنی همش فقط واسه پیست ساخته شده. یعنی سیستم‌های ایمنی رو نداره که یه ماشین تو خیابون بعد داشته باشه. یعنی به هیچ عنوان مجوز خیابون رو نمیگیره. دقیقاً یاد بوگاتی مانی خوشبین افتادم. دقیقاً بولید، بوگاتی بولید که اونم دمش گرم البته. آره دقیقاً. این ماشینا فقط واسه پیسته. این ماشین به نظر من 2 میلیون ارزش داره. 2 میلیون. آدم رو 2 میلیون شکارش بکنه. ما دیگه چیزی که هستش، ما خب دیلر هستیم، خب معامله‌گر هستیم، ما میایم اینجا پول در بیاریم. ما کلکتور نیستیم. مسلماً یه کلکتور یه ماشین خیلی دوست داشته باشه، خب همیشه یه 10-15% بیشتر حاضره پول بده، ولی ما خب می‌خوایم بخریم و بفروشیم ماشینا. امید جان یه چیزی که دارم می‌بینم میگم این چیه؟ فایل ماشینه. نه این فایل ماشینه که رو شیشه ماشین کشیدن که مثلا سنگ و اینا روش پرت. آها اوکی، یعنی اینا رو بعدا انجام دادن. من فکر کنم فابریک اینجوری بوده. دقیقاً. ولی خب رو شیشه‌ش هم کشیدن که سنگی که سنگی چیزی بهش نخوره. بعضیا خیلی وحشیان اینجا. خیلی. میگن بیا عقب ماشین نگاه بنداز ببین چقدر خوشگله. راست میگی. خیلی باحال. این شکل ماشین فضاییه به نظر من. ببین مخصوصا این قسمتش اصلا خیلی باحاله. ولی به نظر من پاگانی هم یه ماشینیه که دیزاینش مخصوص پیسته. دقیقاً. به نظر من تو خیابون مثلا ببین که تعجب می‌کنی. حالا فکر کنم مثلا این ماشین یا تو اتوبان ازت رد شه. 2 میلیون. تهش بیشتر از این نمیارزه. اگه مالیات نمیدادی فقط درصد مثلا 120 بود. مثلا امثال بچه‌ها تو دبی که مالیاتشون خیلی کمتره یا کشورهای دیگه که دبی 5% دیگه. دقیقاً آره. خب اون موقع تا چقدر میرفتی؟ مسلماً بیشتر. مثلا اون موقع 200-300 شاید 200-400 هم میرفتن، ولی خب همین دیگه رقابت سخته. اگه بین‌المللی بخوای بیزنس بکنی خب با کشورهای مختلف همیشه طرفی با قانون‌های مختلف. تو آلمان یا تو اروپا کلاً VAT خیلی بالاست با 19%. بعد یه چیزی که جالبه اینه که مثلا اگه یکی دیگه باشه مثل خودت بخواد بیت بده ولی از دبی بیاد، اون دستش بازتره. بعد تو نمیتونی در اون حد بیت بدی چون برات نمیارزه. خب ضرر هم که نباید بکنی، میگن مغازه رو باید ببندی. بعد مثلا اون میاد از تو جلوتر میزنه. این خیلی زور داره به نظر من. بعد به خاطر مالیات، یعنی دلیل دیگه ای نداره. مهران جان اشکال نداره. این همه ماشین تو زندگیم دیدم، یا میخری یا نمیخری دیگه. بعضی وقتا بهتره معامله نکنی تا بکنی. خب آقا بریم سراغ ماشین بعدی. فورد جی تی. فورد جی تی کاربن سیریس استاندارد نیستش، کاربن سیریس هستش. 120 این ماشین میگه بین 575 تا 625 هزار یورو. فورد جی تی، فورد یه اشتباه کرد.
سری اول این ماشینا زدن تو سال 2018 گفتن 300 تا بیشتر نمیسازیم. به خاطر اینکه گفته بودن 300 تا بیشتر نمیسازیم، ارزش این ماشین از قیمت کارخونه 500 600 هزار یورو رفت حتی تا 1 میلیون. ولی بعدش چیکار کردن؟ دیدن این ماشین که خیلی طرفدار داره، یهو 1500 تا از اینا ساختن و با این کار قیمت خودشون رو خراب کردن، یعنی بازار این ماشینا خراب کردن. بعد تو از همین فورد جی تی هم 2 تا داری ولی 1 میلیون گذاشتی برای فروش. هنوز یه دونه دارم تو شورومم، فورد جی تی هریتیج ادیشن آبیه، آبی کم رنگه. از این خواستره. ما ماشین رو میگیم 900,000 تا با مالیات و همه چی. الان ساده 20 میگه قیمت آکشن اینه، قیمت مزایده بدون مالیات 575 تا 625. فوقش امروز 500,000 تا کسی پول این ماشین رو بده. الان علاقه داری که روش بیت بزنی؟ 520. نه من این ماشین رو نمیخوام. چون داری ازش. دارم ولی کنجکاوم ببینم چون خودم تو شوروم یکی دارم. خب بریم سراغ ماشین اصلی. نمیتونم داد بزنم امید، اصلا نمیتونم داد بزنم، اصلا بپری ماشین بوگاتی. خب آقا ماشین بعدی ما بوگاتیه و یه بوگاتی معمولی نیست. به این ماشین میگم بوگاتی 110. بیس این ماشین شیرونه، ولی این 1 از 10 کاملا. تیپ این ماشین فرق میکنه تا تیپ بوگاتی‌های معمولی. ما بوگاتی شیرون داریم، بوگاتی شیرون اسپورت داریم، بوگاتی شیرون پیور اسپورت داریم، بوگاتی شیرون سوپر اسپورت 300 پلوس داریم و بوگاتی شیرون پروفیله داریم که اصلا وان اف وان بود، یه دونه بود. این 110 قبل شیرون ورون بود. قبل بوگاتی ورون بوگاتی ای بی 110 ساخته بودن. ای بی 110 مثلا می‌بینی این بغل ماشین چپ و راستش این سوراخ‌ها رو داره. معمولا بوگاتی شیرونا بغلش این قوس رو دارن چپ و راست، درسته؟ این ماشین اینو نداره. می‌بینی این سوراخ‌ها رو گذاشتن به جاش، این کاور رو. میشه گفت اولین بوگاتی هم هست که من می‌بینم نداره. خب چون من ای بی 110 هم ندیده بودم، بعد اولین بوگاتی که می‌بینم نداره. ولی دیزاینش چطوره؟ من بگم دیزاینش امید خوشگله ولی نه واسه دیل کردم در حد اوکیه واسه من. خب من بخر بفروشم، خب من ماشین نمیخوام نگه دارم، ولی بخوام مقایسش بکنم با بوگاتی های دیگه، بعضی جاهاشو دوست دارم، بعضی جاهاشو زیاد دوست ندارم. کجا رو دوست داری، کجا رو دوست نداری؟ اوکی بیا از جلو شروع بکنیم. به نظر من جلوی ماشین خوشگل شده. خب جلوی ماشین خیلی خفنه. حتی الان مدل جدید بوگاتی توربیون جلوش بیشتر شکل این ماشینه. اوکی. خب چراغاش با الان دیزاینش فرق میکنه، ولی فکر میکنم مثلا یه بوگاتی شیرون معمولی خوشگل‌تر از ماشین قوس نداره. من حال نمیکنم. چیزی که باحاله به اینجا دکمه است، میزنی بعد این میاد بالا. اینجا باک ماشینه. درست. ولی خب بازم میگم من نه بوگاتی واسه من باید از این خیلی خفن‌تر باشه. قوس بغلش. حتی الان بوگاتی توربیون جدید که داره قرار 2-3 سال دیگه بیاد، اونم اون قوس رو داره بغلش. یه چیز بهت بگم، اگر به مناسبت 110 سالگی ای بی 110 نبود، بهت قول میدم اینو نمیذاشتن. خب قوسش میکردن، ولی کاملا باهات موافقم. به نظرم اون قوسه خیلی بهتر، اصلا یه جورایی نماد بوگاتیه. دقیقاً. بچه‌ها چیزی که باید بدونین اینه که این ماشین قیمت کارخونه‌اش 8 میلیون یورو بوده. 8 میلیون یورو. یه بوگاتی شیرون معمولی بین 2.5 تا 5 میلیون قیمت کارخونه بوده. بستگی به این داره که یه بوگاتی خیلی معمولی بوده یا مثلا یه سوپر اسپورت بوده. ولی اینو 8 میلیون یورو فروختن قبلا این ماشینو. یه چیزی که از عقبش خیلی خوشم میاد چراغاشن، خیلی مدرنن، شکل بوگاتی شیرون دیو هستن. اگزوزاش شکل سوپر اسپورتن. خیلی باحاله. ولی چیزی که دوست ندارم اینه بوگاتی‌ها معمولا موتور رو همیشه میتونی ببینی. باز موتور بوگاتی. ولی این دودی کرده. نه اینا اصلا روکش داره دیگه. اگه یادت باشه بوگاتی‌های شیرون معمولی موتور باز اصلا عقبش. یعنی هیچ روکشی چیزی نداره. هیچ روکشی ندارن. تو سیلندرهای موتور رو میتونی ببینی. تو بوگاتی ورون و بوگاتی شیرون و حتی بوگاتی توربیون تو میتونی موتور رو ببینی. خب ولی اینجا استراکچر ماشین رو عوض کردن، معلوم نیست زیر شیشه است، اونم زیر شیشه دودی. کاش حداقل شیشه دودی نبود. میگم به نظرت اینو آپشنه که مثلا دودی میکنن یا نه؟ بوگاتی واسه تو همه کار میکنه، تو پول بده اینا شیشه رو دودی میزنن، معمولی میزنن. این 10 تا بیشتر ازش نیست دیگه، سفارش بده همون کارو میکنه. اصلا چیزی که خیلی باحاله تو تمام بوگاتی‌ها اینه که معمولا W16 یعنی 16 سیلندر نوشته‌هاشو میبینی و اونور یا 1500 یا 1600 اسب بخاری رو میبینی همیشه با چشات. خب الان ببینم چی نوشته، 1600 اسب بخار داره. یعنی 100 اسب بخار از بوگاتی شیرون بیشتره. یه بدی این داره، رو 380 کیلومتر قفله. دقیقاً 400 پلاس نمیتونی بری با اینا. میدونید چرا قفله؟ به خاطر این بالی که عقب داره. خب داون فورسش خیلی زیاده و سرعت بالا دیگه نمیذارن با این بری و حتی ریسکش بینه که این بالا شاید بکنه به خاطر فشار خیلی زیادی که به این بال میاد و به خاطر همین رو 380 قفلش میکنه. یعنی خود موتور ظرفیتشو داره که 450 هم حتی بره.
من تو شنیده بودم که این سوکاپای مال باد هست مال لامبورگینی. اینا فکر کنم یه چیز اولوش 5 گرمن ولی تو سرعت بالا 7.5 کیلو میشن. یعنی این خط فشار روشونه. خب بچه‌ها نمیدونم درست گفتم یا نه، براتون زیرمیس میکنم اگه اشتباه گفتم، ولی اینم داره. اون سوال اصلی میخریش یا نه؟ سعیمو میکنم بخرمش ولی فقط روی قیمتی که جواب بده. حالا اون قیمتو بعداً بچه‌ها میفهمن سر مزایده ولی خب حتما باید قیمتش طوری باشه که واقعا جواب بده. بالاخره 7 8 9 10 میلیون خیلی پوله. خب من با این همه پول میتونم برم 20 تا فراری یا لامبورگینی یا حتی 30 تا فراری یا لامبورگینی بخرم. خب من اگه قراره بیام این همه پول رو روی یه ماشین اینوست بکنم، خب مسلماً باید حتما یه استفاده خیلی بزرگی بهم بده. مثلا حداقل 1.5 تا 2 میلیون یورو استفاده. اگر مثلا به خاطر 200,000 تا نمیارزه، چون 10 تا لامبورگینی بخری خب همون 200 تا رو 200 هم بیشتر شاید سودشو بکنید. امید اینم از بوگاتی. من خیلی خوشحالم که این ماشین تونستم از نزدیک ببینم و یه دونه شیرین هم توی نمایشگاه داری که اونم حالا بعدا میریم ویدیوشو میگیریم. ولی حتما اونو باید بیاد، ماشین آماده شده. اونو تو اتوبان منتظر منی که ماشین آماده بشه. الان دیگه ماشین آماده است. سری بعد تو اتوبان حتما 300 تا رو میرم باش. قول میدم بهت. 300 نه دیگه ببین دیگه من 300 هر کی میره با بوگاتی. خب 350 نه نمیشه. چرا؟ چون که تو تایم روز نمیشه. بعد صبح زود بری کسی نباشه. میشه. یو دیدی مثلا یه پیرمرد 70 ساله با یه ماشین بیاد جلو. میشه. باشه بوگاتی خودت، من که چیزی برای از دست دادن ندارم. لتس گو. چاکریم. بریم برای ماشینای بعدی. خب اینجا بقیه ماشینایی که من دیدم بیشتر اولتایمرن یا اینکه ماشینای پیستن. خب دقیقاً مثلا بیا یه ماشینی که ما الان اینجا داریم. خب من بهت قول میدم ماشین پیسته. درسته؟ آره خب معلومه. آره اونم نگاه کن، اون به ماشین افوانه. بعد اینم برای پیسته. بعد یه چیزی که جالبه امید نگاه کن، این من 2 انگشتم. خب همین فقط 2 انگشت داره. زشته میشه انگشت میکنی ها. نظرت راجع به اولتایمر چیه؟ ببین بعضیا خیلی پوکیدن، بعضیا خیلی خوشگلن. مثلا میبینی اینا رو. آره این چقدر خوشگله. این خیلی باحاله. این فراریه. بیا اینجا ماشینای خیلی قدیمی اینجا. بیا یه بوگاتی دیگه بهت نشون میدم. یه بوگاتی دیگه. میرم میدی من تمام وقت چی فکر میکنم؟ به آینه بغلش حتما. این آینه بغل که رو تایر فیکس شده. چه شکلی این تایر میچرخه؟ در حال این تایر زاپاس دیگه. بکر 2 تا تایر پایین داره. ولی سوال من الان یه سوال دارم از تو، چجوری آینه رو تنظیم می‌کردن؟ دیگه قبل رانندگی باید تنظیمش بکنی قبل اینکه سوار شی. 1933. ولی قیمتش پایینه، بین 400 تا 550 هزار تا تخمین زده میشه. میدونی اونایی که اینجا ماشین میخرن، ماشینا رو تست نشده میخرن، نمیدونن خوبه بعد استارت میخوره نمیخوره. اگه کار نکنه چی مثلا روشن نشه؟ فرق نمیکنه واسه ساده 20. خیلی جالبه. مثلا الان تو اگه بخوای این ماشین رو بخری اجازه روشن کنی؟ اجازه نه روشنش کنی. میتونی مثلا بری از کارمندا بپرسی ماشین خوبه، بعد شما خودتون تجربه داریم از زیر زبونشون اینجوری حرف بکشه. ولی فرمون راست هم از مال انگلیس. منو یاد فیلمای توماس شلبی میندازه. خب تو اون تایم که اسب پیکی بلایندرز که اسب و اینا بود. بنتلیو ببین پشت سرش چقدر خوشگله. اینم همچنین ولی خیلی خوشگله. به نظر من از بوگاتی هم خوشگل‌تره. بعد اینم فرمون راسته، ما از انگلیس اومده. این جلوشو ببین استراکچر رو. اینو تصادف می‌کردی کجا می‌بردی؟ فکر کنم مینداختی دور دیگه، اینکه با چکش می‌زدی. یه چیزی بهت نشون میدم تو قیمت رو حدس بزن باشه؟ اوکی لیتس گو. خب مهران جان این یه فراری 250 LM. اوکی. آشنا به نظر میرسه. فکر می‌کنم یه جا دیدمش. کاملا پوکیده این ماشین. آره. ببین جلوش رنگش خرابه. حتی اگه دقت کنید ترک داره ماشین. آره. حتی اون پشتش هم داغونه قشنگ. پشتش هم داغونه، از تو هم داغونه. ببین ماشین رنگ بغل درش رفته، می‌بینی؟ آره. تو پیست شرکت کرد. یه پیستی هست تو ایتالیا برگزار میشه، اسمش چیه؟ لمو. تو لمو بوده. بهت قول میدم. آره به خاطر همین بهش میگن LM 250 LM واسه لمو. بعد فکر کنم یه سالم برنده شده. دقیقاً. سالش ولی نمیدونم. ببین حدس من اینه که 1950 یا 70. تو ماشینای کلاسیک زیاد خودم نمیدونم ولی من قیمت این ماشینا میدونم که امروز قراره حدوداً چه مایه‌ای فروش بره. بگو. من میگم 3 میلیون. 3 میلیون؟ یکم بیشتر بگو. 5. یکم بیشتر بگو. 10. یکم بیشتر بگو. اولی شیت جدی؟ یکم بیشتر بگو. شاید بگم 15. ببین من با اشتفان که حرف زدم این ماشین امروز مایه‌ای 25 میلیون یورو قرار فروش بره. 25 میلیون. دقیقاً. فقط واسه اینه که تو لمو بوده و برده این ماشین برنده شده. و اوریجینال میبینید تمام زدگی میبینید اصلا ماشین چقدر پوکیده است. آره زده. 1964 25 میلیون یورو امید به بالا. 25 میلیون به بالا. 25 میلیون به بالا. نگاه کن اصلا ماشین همش ترک داره. ببین حتی کثیفیای داخل چراغش هم هست. آره.
خب حتی کثیفی هم هست، اصلا همه چیش اوریجیناله. ولی خب اینو واسه تو ارزش داره. ببین کلکسیون دار میخره. خب این سال بعد از این کلکسیون دار بپرسید. هر چقدر تاریخ داشته باشه این ماشین واسه من که 25 میلیون به اضافه کمیشن سال 20 و مالیات و اینا ارزش نداره. یه سوال ازت دارم. بله. اگر تو مثلا یک میلیاردر باشی و این ماشین 25 میلیون بخریش، به نظر تو 10 سال دیگه افت قیمت داره؟ افت قیمت نداره، ولی همین که پولت کار نمیکنه. خب یک میلیاردر دیگه. خب هر میلیاردرم کار کرده که میلیاردر شده، میلیون‌ها درآورده تا بشه میلیاردر. درسته. الان مثلا تو هم یه مدت یه بوگاتی زیر پات گذاشته بودی، چند ماه باش رانندگی کردی، اشغال کردی، درسته یا نه؟ خب اون پولم کار نمی‌کرد برات. آره ولی خب بعضی اینجوری فکر میکنن بوگاتی ارزش خودشو داره. مثلا خونه هم که توش زندگی میکنی هم برات کار نمیکنه. نه ولی ببین بوگاتی ارزش خودشو داره. خب نسبتاً به قیمت کارخونه یه پولی میدی که به عقل جواب میده. این ماشین واقعا با عقل جور در نمیاد دیگه به نظر من. درست. تو فقط تاریخ این ماشین رو می‌خری با این قیمتی که داره میده. بچه‌ها اومدیم یه سالن دیگه، اینجام خیلی خفنه. اینجا مخصوص پورش بازاست. اونایی که عاشق پورشن. داستان این ماشینا ببین، تمام این ماشینا که تو این سالن می‌بینی یه داستان دارن. اوکی. مال یه صاحبن. مال یک نفرن. مال یک کلکشن. نگو. مال یک نفرن. مال یک نفرن. وایسا، تمام ماشینایی که تو این سالن موزه لور قراره توی سال 20 فروخته بشن مال یک نفرن. کیه؟ یه کلکتور از بلژیک و تصمیم گرفته تمام ماشیناشو همزمان بفروشه. عاشق پورشه بوده. ببین مثلا این ماشینا رو بدی مثلا دست یه دیلر. آره. خب حتی هر نمایشگاهی تو دنیا بالاخره تا بتونه تمام این ماشینا رو پول بکنه، خب یکی دو سال طول میکشه. آره. تا آخرین ماشین هم بفروشه. اینجا نگاه کن، این ماشینا ریزرو ندارن، یعنی لیمیت به پایین ندارن. یعنی صاحبش گفته هر چقدر رفتن. اوکی. بعضی ماشینا مثلا لیمیت دارن به پایین. مثلا صاحب ماشین میگه من زیر 5 میلیون ماشینا نمیفروشم. اگه های اسپید رو 4 میلیون باشه، درست، یعنی ماشین فروش نمیره. اوکی. ولی این ماشینا همه بدون لیمیت هست. یعنی هر مثلا تو اگه بگی 100,000 تومان یورو میده. یعنی هر اتفاقی که قراره بیفته، ولی امروز تمام کلکسیون ماشیناش قراره فروش بره در عرض یه روز. اوکی. سوالی که دارم اینه که خیلی هم گرگن دیگه. آره. خیلی هم همینجوری فکر میکنم، یعنی اوکی بیام یه پورشه بخرم 100 تا. بیا از این شروع کنیم. یعنی شروع که نکنیم، بیا فقط ببینیمش. ماشین پیسته. ماشین پیسته، یعنی تو خیابون نمیتونه بیاد. نه، نگاه کن توشون. اوکی. ماشین پیسته. یه چیزی که من چشم یک کم بهشه اینه. پورشه GT2 RS 2018 ماشین 3000 کیلومتر کار کرده. از آلمانه؟ از آلمان. رنگش چیزش هم گذاشته اوک گرین میگن به رنگش. قیمت تخمینیش 350 تا 450 است. آره ولی گرونه. ببین این ماشین تو شوروم من تو آلمان باشه با تمام مالیات‌ها 420,000 یورو ارزش داره. 420. حالا میتونیم واسه بچه‌ها یه بار حساب کتابش رو کنیم. ماشینو که 420 تا بتونم بفروشم چقدر باید بخرم به نظرت؟ من میگم 13% به علاوه 19% کم کن. اگه قرار باشه تو توی پروژه اینوست بکنی و اون پروژه 420 تا فروش بره. اوکی. با مثل این ماشین. تو باشی چقدر حاضری؟ ببین اگه تایمش کوتاه باشه مثلا تو یه هفته یا یک ماه فروش بره 10%. یعنی از 420 تا 42,000. 42 تا. یعنی 380. رو 30,000 تا راضیم. من نظرم رو همون 380. اوکی. 380 قیمتی که 19% کامل با در بیاد. تقسیم بر کمیشن سال 20 282,000 تا 280,000 تا من حاضرم این روی این ماشین امروز بیت بده. حالا ببینیم سال 20 چقدر میگه. سال 20 میگه 350 تا 450 عمرن کسی بیاد واسه این ماشین امروز 450,000 تا بیت بده. من میگم 300 میره. میگم من 280. ببین نه من فکر میکنم چون که این ماشین یه ماشینیه که یه مشتری خصوصی یه کلکتور میاد میخره. خب من که 280 تا حاضرم پول این ماشین رو بدم. درست. من حدس میزنم این ماشین امروز تو مایه‌های 300 تا 330 فروش بره. ولی به 350 تا 450 نباید برسیم. اوکی. ببینیم چی میشه. لیتس گو. این سالن پر ماشینه که بعداً میتونیم دوباره بیایم یه نگاش بکنیم. به نظرم بریم تو سالن مزایده. قراره امروز مزایده بریم. سالن مزایده هم ببینیم و بعد آماده بشیم که تقریبا 1 ساعت کمتر از 1 ساعت. ساعت چنده؟ 45 دقیقه دیگه. آره. مزایده شروع. خیلی آلمانی گفتن 47 دقیقه دیگه. خب بچه‌ها الان اومدن ما رو چک کردن و از این دستبنده داشته باشه که بتونی بری داخل. این دستبنده الان برای کسایی که میتونن تو مزایده شرکت کنن. دقیقاً این علامت اینه که تماشاچی نیستی، بیدر هستی. هستی. تمام اکیپ من که با من اومده هممون یه دستبند اینطوری گرفتیم. اوکی. بعداً اینجا قراره الان من اگه بیت بدم میاد به حساب تو دیگه. بعد وقتت میکنم امید بوگاتی رو میخرم 20 میلیون. کارتمو نمیدم دست. امید فقط اون کارت رو بده دست. کارتم کجاست؟ فکر می‌کنم دست آسیستانت. مهران جان اینو میدم به تو.
این چی الان؟ این نوشته رجیسترد ویدیو. اوکی. اینو بذارم برای چوسی بیام اینجا. میذاره. اینو بذارم وایسا چوسی. اینم بده چوسی بیشتر. جان من بده دیگه یه بار بده. 79 62. یادت نره این شماره. 1 میلیون. نگاه کن اینجا امروز قراره مذاهده بشه. اون کسی که مذاهده رو انجام میده صداش که امروز قراره صداش خیلی باحاله. دبی هم خودش بود. Hi, how are you? Good, very good. Pleasure for us. صداش خیلی قشنگه مخصوص این کاره این شخصی. آره خیلی باحاله. اتفاقا تو مذاهده دبی هم خودش بود فکر کنم اگه یادت باشه. آره تو دبی خودش بود. قشنگ یادمه. دقیقاً. قشنگ یادمه. بعدن این بالا میشینن بچه‌ها. چکش هم دارن دیگه چکش دارن، همه چی دارن، مانیتوراشونو دارن. آقا بچه‌ها چکشش هم ببینید اینجوری میزنه رو تخته بام 20 میلیون یورو فروخته شد. مهران جان به این آقایی که جلو وای میسته و چکش رو میندازه خب به آلمانی میگن آکسیوناتو. به فارسی چی میشه؟ بستگی داره کجا باشه. اگه تو دادگاه باشه قاضی. تو دادگاه قاضی. من اینجا رو میگم. نمیدونم. من میگم مجری. بگم مجری. من میگم حتما یه کلمه درستش هست. مزایده کننده یا مجری. باشه کلمه درستش شما تو کامنت ها بنویسید واسه من که منم فارسیم پیشرفت بکنه با هر ویدیویی که با هم میگیریم. خب خیلی باحاله. نگاه کن اینجا میشینن. بعدش اینور خود فروشنده تلفنیه. دقیقاً. اینجا RM 120 میشینن. RM یعنی ریلیشنشیپ منیجر. یعنی کسایی که مثلا آفرین بیشتر هم کاری تلفنی رو میگیرن. تلفنی ایمیل. اشتفان امروز RM توه؟ یعنی آره اشتفان همیشه در کل RM منه ولی من خودم همیشه دوست دارم بیدار رو بدم. یه بار فقط که خونه موندم که بوگاتی رو خریدم اون واسه من بیت میداد. درسته. بعد اونایی که بیت میدن کجا میشن؟ صندلیشون خاصه نوشته این پشت واسه بعضیا بلاک شده مثلا مدیر عامل بوگاتی. آره به این برنامه که شروع میشه همونجا دیدی دستبندامونو کنترل کردن. آره. تا شروع برنامه فقط آدم با دستبند اجازه داره بیاد تو. اونایی که میخوان بیت بدن بیان راحت بشینن. مزایده که شروع شد دیگه همه که نشستن اون موقع تازه بقیه رو راه میدن که دستبند ندارن تماشاچی هستن. این دستبند بعد میتونم ببرم خونه؟ آره میتونی دوره چیز دیگه هم ببندیش. بچه‌ها تمام قسمت این مزایده رو ما به شما نشون دادیم و ماشینا بهتون نشون دادیم. ببین من خیلی کنجکاوم ببینم که امروز چند تا ماشین می‌خری. منم کنجکاوم. منم هیچ وقت نمیدونم قراره چی بشه ولی خب رو چند تا ماشین نظر دارم هم امروز هم فردا. مزایده 2 روزه. مزایده 2 روزه. الان ساعت 1:20 است. تقریبا 35 تا 40 دقیقه دیگه مزایده شروع میشه. به نظر من بریم یه چیزی بخوریم. باشه این از پارت اول اینجا که ما هم ماشینا رو بهتون نشون دادیم همین که یه ذره اومدیم پشت صحنه این مزایده کننده رو بهتون نشون دادیم. امید یه چیزی می‌خوام بهت بگم. مزایده‌های دبی شرکت کردی مثلا تو شارجه؟ نه جدی من دیدم یه بار تو یوتیوب بعد بگم که مثلا لولی که اینجا داره در این حد لولی که مثلا تو شارجه دبی بود در این حد. اوکی تنها مزایده‌ای که من تو دبی بودم خب خود ساده 20 بوده دیگه. یعنی ساده 20 هر جای دنیا باشه من میرم. خب بچه‌ها از این به بعد دیگه ببین یه نیم ساعت دیگه مزایده قراره شروع بشه. خب من الان دیگه باید یکم دوربینا رو خاموش بکنیم من یکم فوکوس بکنم دوباره حساب کتابامو بکنم دوباره هم با مشتریام یکم صحبت بکنم. خب شاید رو بعضی ماشینا بتونم از یکم بیشتر مانور بکنم. خب این تایم الان نیاز دارم. و ما هم شما رو توی پارت بعدی می‌بینیم. پارت بعدی فقط چند روز دیگه میاد بیرون و بچه‌ها از الان به بعد دیگه 2 روز اینجا جنگه و ما داریم شروع می‌کنیم که با اینام بجنگیم سر این ماشینا و توی پارت بعدی که چند روز دیگه میاد ویدیو کامل مزایده رو براتون میذاریم. مستقیم میریم سراغ مزایده تا آخرش هم باهاتون هستیم. امید جان اوکی از وقت ما نیم ساعت مونده می‌بینیم. آماده شیم. آره من برام یه چیز بخورم که منم دیگه آماده بشم. دیگه می‌دونین نیاز به چیز داره. مجانی اینجا نه؟ مجانی. کارت نداشت؟ اینا نشون بدی. جدی؟ اوکی یعنی رسید نیاد یعنی هر شب بخوام. اوکی. جدی استیک هم داره؟ برو بزن. جدی حلاله که